عزیز لیواجانی. من تولدم تبریز بودم سال 1308. من 6 نفر بودیم، 3 تا برادر، 3 تا خواهر. یکی رفت معلم شد، یکی رفت راهن. به سومی هم که دختر بود، چهارمی من بودم، پنجمی هم بازم دختر بود، و ششمی هم که دختر بود، اون خانه‌دار بودن. فقط خواهر کوچکترم شغل داشت که چون زمانی رسیده بود که دخترها بزرگ می‌شدن میتونستن به سر کار. بله. پدرم هم کارمند راهن بود. اسباب بازی داشت می‌کردیم و برادر بزرگم از اول می‌خواست که معلم بشه. این میومد که کلیداره چیزی کلاس درسش می‌شد، اما دکتر می‌داد. روزی بردی رفت، دکتر می‌گفت و اینطوری. اون یکی کبریتا رو و هم وقت می‌شد قطار درست می‌شد. بعدم که داروهای نگوش اصلا نمی‌شه. داروهای پدرم رو دارو خونه باز می‌شد. این از اون ناله. تبریز خونه پدری بود که از زمان پدری اون را آزاد بوده بود. این خونه را همش 8,000 قیمت خریده بودن. ببینید چه زاده بوده. البته اینجا از پدرش شدیدم. و شهر دیوارزن، البته شهر بود تقریبا ده شده بود. ولی اون وقت اونجا میشه بارانداز یعنی برشازی خرید فروش. نه اینقدر خیلی پولدار بود، نه اینقدر هم کسی اینقدر داشت زندگی. مثلا میگفته که خدا قسمت خدا خود یه دونه گوشتی پیداش میشه، میخوره راحت زندگی کنه. گوشت پیدا میشه. بله معمولا همه تقریبا یه سطح متوسطی داشتن. یه سطح پولدار بودن که گفتن میلیونرها. البته قدیم زمان پدر بودن کوچه سترانی ها، یعنی ستران اینقدر بود که این بودن کوچه سترانی. بله همونطور که گفتم خونه پدریم رو 8,000 خریده بودن. الان با جاقاش هم هست. آتش شده بود که خونه از شمال به خونه رو با خانم این جمله از جنوب خونه فلانی از خرم به کوچه فلانجا از اون به خیابان از شهر به خیابان این از جاش شخص هم رضا شاه اومد اولین کاری که بود این سی شد تا عوضی هم شخص شد برای دورشون شخص شدن کسی دعوابراهی راه نمید. من سال 1320 یک جنگ به جهانی شروع شده بود. روسیه اون زمان به نام شوروی بود. بدون اطلاع قبلی شبانه یه دفعه از هجوم کردند به ایران و از راه جلفا وارد تبریز شدند و بعدا تعداد روس‌ها خیلی زیاد بود. یعنی 100,000 نفر روز یه دفعه وارد ایران شدند. قحطی در ایران قحطی چند بار شده ولی من نبودم. ولی که 1320 یه دفعه شبانه روزها جنگ بین‌المللی بود ریختند با تبریز و هرچی آزوقه و راحتی بود تو راه جمع کردن. بعدا وقتی که جابجا شدند هر روز دیگه هرچی می‌رفتن هرچی تو دهات مواد غذایی بود جمع می‌کردن. یواش مواد غذایی کم شد. آرد نبود و آرد انحصارات در اختیار روس‌ها گذاشتن و خیلی کمی برای ایران دادن، تبریز دادن. یواش آردها تمام شد و آرد به جایی رسید که یواش بره گندم مواد هرچی بیخودی بیریختن اضافه می‌کردن که نان خیلی کم بود و اما اونم خیلی کم پیدا می‌شد. مردم از صبح صبح آب می‌شدن و می‌رفتن که صف آب می‌شدن
که نور بگیرن و وقتی که نور میگیرن با آردهای مختلف و چیزی قاطی بود و خیلی هم گران شد. بعدا زیره‌بندی شد، هر زیره‌بندی برای نون‌هایی که بدن و ساعت 4 صبح ما بهشون رفته و چیز کرده که برای ما نون بگیر. بعدا پدر چه راه حل بودن برای کارمندان دولت سهمیه دادن. برای زود میدادن، ولی چه سهمیه؟ بربری میدادن، مثل بیشتر شهر نبود. این سختی بود و اما بعد از سختی گند شکر، ایران کارخانه گند شکر ندارد. چه مکافاتی بود گند شکر. اون هم بازم کپونی شد، کپون دادند و هر کس 1 کیلو مثلا نسبت به خانواده گند میگرفتن یا شکر میگرفتن. بله اون وقت گند شکر که نبود، گند از خالص میومد. اون وقت اینقدر گران بود که کیلوی 12 تومن شده بود، در صورتی که 12 تومن حقوق یک کارمند معمولی بود. بله این از آذربایجان و روس‌ها میگفتن که نفت جنوب رو به انگلیس‌ها دادید، نفت شما رو باید بابد. اونجا گفتم با نفت شما رو میدید به شرطی که شما آذربایجان اول تخلیه کنید.